سلام دوستان، فکت هستم و در این ویدیو با یکی از مطالب نقشه بیداری بزرگ در خدمت شما هستم. امیدوارم تا انتها این ویدیو را تماشا بفرمایید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. غده پینال، چشم سوم. غده پینال یا غده کاجی یا همان غده صنوبری در اعماق مغز و در ناحیه‌ای به نام اپیتالاموس، جایی که دو نیمه مغز به هم می‌پیوندند، قرار دارد که در انسان‌ها آن در وسط مغز قرار دارد. منطقه‌ای که هماهنگ کننده انواع عملکردهای مربوط به حواس ما است. غده پینال حاوی مقادیر زیادی کلسیم است و رادیوگرافیست‌ها توسط آن می‌توانند وسط مغز را در تصاویر اشعه ایکس مشخص کنند. غده پینال بیشتر به دلیل ترشح هورمون ملاتونین شناخته می‌شود که در خون ترشح می‌شود و احتمالاً در مایع مغز نیز وجود دارد که به مایع مغزی نخاعی معروف است. ملاتونین هورمونی است که ساعت بدن را تنظیم می‌کند و معمولاً در تحقیقات انسانی برای درک زمان بیولوژیک بدن از آن استفاده می‌شود. ملاتونین ترشح شده از غده پینال قسمت مهمی از سیستم زمانبندی شبانه روزی بدن است و می‌تواند ریتم‌های روزانه را همزمان کند. تحقیقات قابل توجهی وجود دارد که نشان می‌دهد بدون غده پینال و ترشح ملاتونین توسط آن، حیوانات قادر به انطباق خود با تغییرات فصلی نیستند. خب در واقع این توضیحات یک تعریف کاملا علمی محسوب می شود که به عنوان نگاه پیش دکارتی از آن یاد می شود. اما تعریف دکارت چه است؟ به طور خلاصه اگر بخواهم توضیح بدهم، از نگاه دکارت انسان ها موجوداتی هستند که خداوند خلق کرده که از دو ماده جسم و روح تشکیل شدند و هر کدام بایستی به تنهایی توضیح داده شوند. جسم انسان ها از نظر دکارت چیزی نیست جز ماشین‌آلاتی که ریشه زمینی ندارند. غده پینال نقش مهمی در گزارشات دکارت داشته است، زیرا در احساس، تخیل، حافظه و علت حرکات بدن نقش داشته است. دکارت قبل از اینکه برای اولین بار از غده پینال یاد کند باور داشت که روح به کل بدن متصل است. دکارت درباره نقش غده پینال الگویی دارد که میگوید روح از غده پینال در بدن جریان می‌یابد. او حتی ادراک را اینگونه توضیح داده که اعصاب لوله‌های توخالی هستند که از روح پر شدند. آنها همچنین حاوی الیاف یا نخ‌های کوچکی هستند که از یک سر به سر دیگر کشیده می‌شوند. این الیاف‌ها و لوله‌ها اندام‌های حسی را با دریچه‌های کوچک خاصی به دیوارهای درونی مغز متصل می‌کنند. وقتی اندام‌های حسی تحریک می‌شوند، قسمت‌هایی از آنها به حرکت در می‌آیند. سپس این قسمت‌ها شروع به کشیدن الیاف‌های کوچک در اعصاب می‌کنند که در نتیجه دریچه‌هایی که این فیبرها به آنها متصل می‌شوند باز می‌شوند و قسمتی از روح از بطن‌های تحت فشار مغز خارج می‌شوند و این باعث درک حسی مانند قلقلک و درد می‌شود. دکارت حتی بر این باور بود که خاطرات نه تنها در نیمکره‌های مغز بلکه در غده پینال هم ضبط می‌شود. غده پینال زمانی ابزاری قابل احترام برای عرفا بوده، اما اکنون عمدتاً خفته است و هدف الهی آن تا حدی با گذشت زمان از بین رفته است. این غده یک ارگان ارتباط جهانی است و اهمیت آن در هر فرهنگی در سراسر جهان به شکلی بیان شده است. با بیان غده پینال صحبت از چشم سوم می شود، اما در واقع چشمی وجود ندارد و از صحبت از چاکرای چشم سوم است. سیستم چاکرا سیستمی است که روح در بدن فیزیکی حرکت می کند. چاکراها را می توان به عنوان چرخهای انرژی تصور کرد که برای عملکرد مطلوب بدن انسان بایستی متعادل و باز باقی بمانند. اگر رکود در سیستم چاکرا ظاهر شود و چرخش صورت نگیرد، باعث بیماری و افسردگی می شود. چاکراها مراکز انرژی هستند و چاکراها توسط اندام‌ها اداره می‌شوند، اما محدود به یک مکان خاص نیستند. به عنوان مثال چاکرای قلب در مرکز قفسه سینه قرار دارد، در حالی که قلب از نظر جسمی در سمت چپ قرار دارد. به همین ترتیب چاکرای چشم در مرکز پیشانی نزدیک غده پینال قرار دارد. غده پینال به عنوان چاکرای چشم سوم یا چاکرای آژنا در سیستم هندو شناخته می‌شود. از نظر زیست شناختی می توانیم ببینیم که عملکرد غده پینال چگونه به یک جهان متافیزیکی کمک می کند. همانطور که در ابتدا گفتم، ملاتونین توسط غده پینال تولید می شود و ریتم شبانه روزی و هورمون‌های تولید مثل را کنترل می کند. این امر باعث می شود که غده پینال
به تنظیم کننده اصلی زمان تبدیل شود و نه تنها بر الگوی خواب بلکه روی بلوغ جنسی نیز تاثیر می‌گذارد. علاوه بر تنظیم خواب، ترشح ملاتونین همچنین بر استرس و توانایی سازگاری با دنیای در حال تغییر تاثیر می‌گذارد. خیلی ساده اگر بگویم آرامش و رفاه ما مستقیما تحت تاثیر هماهنگی‌های موجود در غده پینئال است. اگرچه عملکرد پینئال هنوز ناشناخته است، اما بعضی محققان و دانشمندان دیمتیل تریپتامین یا همان DMT را به غده پینئال مربوط می‌دانند. برای آنکه بدانید اثرات DMT بر انسان چه هست، مقاله من را در مورد قارچ جادویی و DMT مطالعه بفرمایید و یا ویدیوی من را در این باره تماشا کنید. شهرت چشم سوم بسیار فراتر از خصوصیات جسمی آن است. چشم سوم دریچه ورود همه امور روانی است: تلپاتی، روشنبینی، رویای شفاف، ورود با آکاش. در محافل عرفانی از آن به عنوان دریچه‌ای برای لمس خداوند یاد می شود. گفته می شود قرن‌هاست تلاش شده است این درگاه بسته شود. آنها می خواهند این درگاه را کنترل کنند و به همین دلیل ترس را به زمینی‌ها تزریق می کنند. غیر فعال کردن پینئال یک تاکتیک بی‌نظیر برای اطمینان از این است که هیچ کس نمی تواند خداوند را لمس کند. اما اگر کسی می خواهد باید از دروازه مجاز استفاده کند. دقیقاً مثل فیلترینگ اینترنت. هرچه تعداد دسترسی محدودتر باشد، کاربران قابل کنترل تر هستند. در مرحله اول اهمیت این غده کم نشان داده می شود و در نهایت ریشه‌کن می شود. سپس راه‌های قطع ارتباط افراد از دسترسی به این منبع دانش اجرا می شود. بعضی از غذاها و فلوراید در مسدود کردن آن نقش دارند. اهمیت کلسیم را در هر رژیم غذایی آنها بزرگ جلوه می دهند، چون مطمئناً آن می تواند اثر غده پینئال را ضعیف کند. غده پینئال را غده کاجی نیز می‌نامند، چون مانند مخروط کاج است. به تصاویر مخروط کاج در نمادها و فرهنگ‌ها در سراسر جهان نگاه کنید. در آثار باستانی و حتی دیوارنگاره‌های مکان‌های مذهبی و همینطور تصاویری دیگه‌ای که وجود دارد. اینکه چرا هر مذهبی تصویر یک مخروط کاج را بزرگ جلوه می‌دهد این است که آنها می‌خواهند اهمیت غده پینئال و رازهای آن را به افراد منتخب آموزش دهند. تمدن‌های باستانی توسط سنگ‌نگارها روش‌های کار با چاکرای چشم سوم و اهمیت آن را به ما نشان می‌دهند. چشم هورس و چشم را نمونه آن در مصر باستان هستند. شیوا و دیگر خدایان هندو اغلب با چشم سوم در پیشانی خود نشان داده می‌شوند. این چشم نمایانگر بیداری یا روشنگری است به عنوان توانایی دیدن عالم عالی و آگاهی. بسیاری این چشم سوم را به غده کاجی تعبیر می‌کنند. در بسیاری از تصاویر خدایان سومری یک تکه سنگ شبیه میوه کاج به دست دارند که اعتقاد بر این است که آنها خدایان آنوناکی یا پرندگان آبی هستند و اشاره آنها به کاج برای آگاهی ما نسبت به اهمیت غده کاجی است. من غده پینئال را یک گیرنده و یک فرستنده و در نهایت یک ترانسیور می‌بینم. ترانسیور به معنای وسیله‌ای است که می‌تواند داده را هم ارسال و هم دریافت کند. گوش گیرنده حس شنوایی در دنیای مادی است. بینی گیرنده حس بویایی، زبان گیرنده حس چشایی، چشم گیرنده حس بینایی و رشته اعصاب‌های زیر پوست ما گیرنده حس لامسه در دنیای مادی هستند. اما پینئال یک درگاه ورودی و خروجی برای ارتباط با بُعدهای دیگر و آکاش است. لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من مشاهده بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.